خوش ماه خندای تو صدقیم زلبای تو او پورا شاوگب زدای تو ناراز شدای و ناز دادای تو چی مروی خاور وشنم کد او د خواهم آمدای تو شادخت بگم یا بگم انجل این نام چیز نیه ده برابری نام تو لیکه کنم نام خدا نام تو ترس مخرم کس الزام نس نبله نام تو دهی دوی دی خواستوی من چی مایخ نشان داده و ایده دادوی تو افسوس چی می مردم بال نشد موز تو را جدا خوش مردم شد ده خواهم مای و یادای تو پورا شاو گریه کدم برای تو نماز شب بخوانم یا گریه و التجا کنم کشته مرا او دیدای تو تنها تای عالمی دوار منه برای تو خدا دیگه درد نده قبول کنه هر دوای تو